حدود 40% از نوجوان‌ها استرس و اضطراب دارن و حدوداً 20%شون احساس غم، ناراحتی و افسردگی رو تجربه میکنن. تعداد زیادی از نوجوان‌ها طی روز عصبانی میشن و پرخاشگری میکنن. من میخوام تو این ویدیو در مورد شکلگیری این احساسات و هیجانات صحبت بکنم و انتهای ویدیو بگم من و شما به عنوان پدر و مادر چه کاری میتونیم انجام بدیم. ویدیو رو با من همراه باشید. سلام، من نایده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. تمام سعیم اینه که مطالب علمی روانشناسی رو بسیار ساده و کاربردی برای شما خانواده ها بگم. ما میخوایم در مورد نوجوانان صحبت بکنیم. همون سن و سالی که معروف به بحران نوجوانی. البته به نظر من اگر من و شما به عنوان پدر و مادر آگاهیمون رو بالا ببریم، چیزی به اسم بحران رو تجربه نمی‌کنیم. بله، کمی تنش در کنار نوجوانمون خواهیم داشت. شرایط مثل کودکی خیلی خوب پیش نمیره، ولی من مطمئنم با کسب آگاهی و دانش قابل کنترل هست و شرایط خیلی بهتر از چیزی به اسم بحران میتونه پیش بره. خب با هم دیگه ببینیم که چه احساساتی رو نوجوان‌ها دارن تجربه میکنن. اولین احساس افزایش احساسات شدید هست. یعنی همه احساسات و هیجانات رو به شکل خیلی به اصطلاح اگزاجره و شدید اونا تجربه میکنن. برای اینکه یک چیزی تا یه روز ناراحتش کرده، حجم زیادی از غم و ناراحتی رو داره، ساعتها به فکر فرو میره، حالت افسردگی یا دپرشن میگیره. یا برای یک موفقیت کوچیک حجم بسیار زیادی خوشحالی و شادی رو در بچه‌مون میبینیم، در یک نوجوان میبینیم. پس بچه‌ها همه احساسات رو، خوشحالی، ناراحتی، ترس، ناامیدی، احساس حقارت، همه احساسها رو بسیار شدیدتر از چند روز یا چند سال قبل، یعنی تا انتهای 10-11 سالگی که انتهای کودکی میشه، الان دارن تجربه میکنن. یکی از احساسات که خیلی بروز پیدا میکنه و معمولا خانواده ها به چالش و تنش برخورد میکنن، بحث عصبانیت هستش. یعنی هنوز فرزند ما یاد نگرفته که احساس عصبانیت طبیعیه، ولی باید اون رو کنترل و مدیریت بکنه و تبدیل به پرخاشگری نشه. چه موضوعی باعث میشه که فرزند ما عصبانی بشه؟ معمولاً تذکرها و انتقادهای مکرر من و شما باعث عصبانیت میشه، یا به قول خودشون که با من صحبت میکنن تو تایم مشاوره میگن پدر مادرها گیر میدن، به اصطلاح خودشون قفلی میزنن، تکرار میکنن، یه موضوعی رو خیلی تکرار میکنن و به ما میگن. یا موضوع دیگه‌ای که باعث عصبانیت میشه اون جایی هستش که من و شما مجبوریم برای بچه‌ها یه محدودیت‌هایی بذاریم. اگه فضای گفتگو نباشه و بخوایم امر و نهی به بچه‌ها، به نوجوانا بکنیم، یعنی اونا احساس بکنن که داریم آزادیشون رو سلب میکنیم، حتما باعث عصبانیت بچه‌ها میشه. موضوع دیگه‌ای هم پیش میاد که اونا باعث عصبانیت و پرخاشگری توی نوجوانا میشه. مورد بعدی نوسانات خلق و خو هست، یعنی تغییر مود. یعنی بچه‌ها برای لحظه‌ای میتونن از احساس خوشحالی و شادی وارد احساس ناراحتی بشن. یعنی 5 روز 10 روز هیجانش خیلی بالاست، مودش بالاست، اعتماد به نفس داره، احساس میکنه همه کار رو میتونه انجام بده، خیلی توانمنده، و یهو برای 1 هفته 10 روز مودش میاد پایین و احساس میکنه که هیچ چیزی بلد نیست و هیچ کاری نمیتونه انجام بده. مورد بعدی احساس اضطراب و استرس شدید هست که بچه‌ها معمولا تجربه میکنن. ابتدای صحبتم عرض کردم آمارها میگه حدود 40% از نوجوانها اضطراب و استرس دارن. ببینیم تو چه موضوعهایی بچه‌ها بهشون اضطراب و استرس وارد میشه. یکی از مهمترین حیطه‌ها درس و تحصیل بچه‌ها هستش. مدارس خاص، مدارسی که سختگیر هستن، معلم‌های ایدئالگرا، یا گاهی وقتا ما پدر مادرها برای تاپ بودن بچه‌ها بهشون فشار میاریم و فشار تحصیلی باعث میشه که اونا اضطراب و استرس زیادی رو تجربه میکنن. موضوع بعدی فشار خانواده هاست. ما خانواده ها میتونیم برای داشتن یه سری از انتظارات یا یه سری قوانینی که برای بچه‌ها داریم میذاریم، مسئولیت هایی که بچه‌ها باید داشته باشن، میتونیم به اونها فشار رو انقدر زیاد بکنیم که اونها استرس و اضطراب رو تجربه بکنن. فشار بعدی فشار اجتماعی هست. خیلی برای یک نوجوان مهم هستش که مقبولیت اجتماعی داشته باشه، یعنی توی گروه ها پذیرفته بشه، گروه فامیلی، گروه دوستان، خصوصا گروه دوستان و همسن و سالان در مدرسه. اگر نوجوانی بنا به عدم توانمندی‌ها، بنا به مهاجرت، جابجایی و مسائل دیگه
تو گروه‌های دوستی قرار نگیره اضطراب و استرس زیادی رو داره تحمل میکنه. یه قسمت از اضطراب و استرس ها هم به خاطر ترس های شدید هست، یا شاید تله‌های شخصیتی بتونیم بگیم در مورد نوجوان‌ها. ترس از شکست در تحصیل، ترس از تایید نشدن، ترس از موفق نبودن. اینا ترسایی هستش که ترس از تنهایی، اینا ترسای اجتماعی هستش که میتونه فرزند ما داشته باشه و ناشی از این ترس ها اضطراب و استرس زیادی رو تجربه بکنه. احساس بعدی احساس سردرگمی هستش. میدونید که معروف هست سنین نوجوانی به سنین شکلگیری هویت. یعنی من کیم، چی میخوام، چی کار قراره بشم، چه فنی، چه مهارتی، چه شغلی داشته باشم، کدوم دانشگاه برم، روابط عاطفیم چی میشه، افکارم، باورهام، جهان بینیم، اعتقاداتم، دینم، مذهبم. به تمام اینها بچه‌ها دارن فکر میکنن جدای از باورهای خانواده و میخوان برای خودشون تصمیم‌های مهمی رو بگیرن. پس میزانی از سردرگمی و بلا تکلیفی یکی از احساساتی هستش که نوجوان‌ها دارن تجربه میکنن. احساس یا هیجان بعدی احساس غم، ناراحتی یا افسردگی هست. حدوداً 20% از نوجوان‌ها احساس عدم درک شدن یا دپرشن یا افسردگی ناشی از این عدم درک شدن و غم و ناراحتی رو دارن تجربه میکنن. موضوعهای مختلفی باعث میشه که این اتفاق بیفته. یکی از مهمتریناش اون استانداردهایی هستش که ما توی اهداف تحصیلی برای بچه‌ها تعریف کردیم یا مدارسی که دارن میرن برای اونها تعریف کردن. مورد بعدی احساس بی‌ارزشی یا پوچی هستش که شاید نوجوان ما داره اون رو حس میکنه. حالا باید ببینیم ناشی از چی هست. آیا پیام‌های تربیتی ما این احساس رو بهش داده، چون خیلی ایدئالگرا بودیم، نقاط مثبتش رو ندیدیم؟ آیا تو محیط و مدرسه‌ای که داره میره این احساس بهش داده میشه، یا خودش ژنتیکی آدم حساسی است، یعنی با خلق و خو یا تمپرامنت حساس بچه ما دنیا اومده؟ اینا علتایی هست که حالا توسط روانشناس میشه بررسی بشه. و موضوع بعدی هم احساس تنهایی یا انزوا هست. سبک زندگی، مهاجرت، مشکلات خانوادگی و علتهای دیگه میتونه منجر بشه به اینکه نوجوان ما معمولاً تنها باشه، دوست نداشته باشه، دوست صمیمی نداشته باشه و انزوایی که اون احساس تنهایی بهش میده، حالت بیگانگی از محیط مدرسه، محیط خانوادگی، حتی تو خونه ما میتونه به اصطلاح غار تنهایی خودش پناه ببره و این میتونه منجر به احساس افسردگی در نوجوان بشه. من میخوام بگم که به چه علتهایی این احساسها در بچه‌ها ایجاد میشه. یکی از مهمترین علتها تغییرات هورمونیه. پس فکر نکنیم من و شما که، چون خیلی وقتا پدر مادر تو تایم مشاوره میگن ما چه اشتباهی کردیم، خیلی وقتا اصلا ناشی از اشتباه من و شما نیست. فکر نکنیم که حتما من و شما علت بودیم. علتهای هورمونی داره، یعنی تغییرات هورمونی توی بدن، تغییرات شیمیایی مغز باعث میشه که احساسات و هیجانات و مود بچه‌ها بسیار بالا و پایین بشه. علت بعدیش تغییرات مغزیه. نقاطی از مغز داره گسترده میشه، داره وسیع میشه، به ویژه قسمت قشر پیشانی که مسئول تصمیم گیری، استدلال، منطقی فکر کردن یا مدیریت احساسات هست، اونجا داره وسعت پیدا میکنه. نه هنوز کامل شده، نه به شکل کودکی هستش که محدود باشه. پس یکی از علتهای بسیار مهم همین بحث تغییر قشر پیشانی یا بقیه نقاط مغز هستش. علت دیگه فشارهای اجتماعی هستش که به یک نوجوان میاد. یک نوجوان دیگه سن کودکی رو گذرونده، هنوز هم به سن بزرگسالی نرسیده، ولی معمولا نگاه ما به عنوان یه نگاه بزرگساله، یعنی نقش‌های جدیدی رو داره انتخاب میکنه و ما هم به عنوان یک بزرگسال، تقریبا به عنوان یک بزرگسال داریم بهش نگاه میکنیم. پس داره بهش فشارهایی رو وارد میکنه. و موضوع آخر، علت آخر، جستجوی استقلال هستش. نوجوان‌ها تو این سن و سال خیلی بیشتر از قبل میخوان استقلال داشته باشن که حتما نیاز هست من و شما اون استقلال رو بهشون بدیم برای رسیدن به اون هویتی که باید پیدا بکنه. یعنی من کی هستم، چی هستم و چی میخوام. و اما اینکه من و شما پدر مادر چی کار بکنیم. خب متوجه شدیم تا اینجای ویدیو که احساسات رو بسیار شدید بچه‌ها دارن تجربه میکنن، احتمالاً طی روز عصبانی میشن، شاید گاهی وقتا پرخاشگری بکنن. بقیه احساساتی که گفتم چه کار باید بکنیم؟ مهمترینش این هست که احساسات بچه‌ها رو درک بکنیم، همدلی بکنیم و احساسات رو رد نکنیم. دومیش این هست که خودمون الگوی خوبی باشیم، خصوصا در برابر احساس عصبانیت.
فرزند ما در سنین نوجوانی و عصبانی میشه، من و شما که میتونیم مدیریت بکنیم، سکوت بکنیم، بگذریم و بدونیم که یه بازه زمانیه و بعد از این رو به بهبود میره. و سومین کاری که خیلی مهم و کاربردی هست اینه که فضای گفتگو ایجاد بکنیم. یعنی در برابر فرزندمون به عنوان یه صد یا یه مقابل اون نایستیم، کنارش باشیم و اون ما رو یک همراه ببینه که بدون اینکه قضاوتش بکنیم، نصیحتش بکنیم، بدون اینکه راهکار بهش بدیم، توی یک فضای امن و صمیمی بشینیم و با هم گفتگو بکنیم در مورد احساسات مختلفی که داره، در مورد عصبانیتش، استرسش، در مورد هیجانات دیگرش مثل افسردگی یا غمش، صحبت و گفتگوی دوستانه داشته باشیم. و کار دیگه‌ای که میتونیم بکنیم اینه که گاهی وقتا با اجازه خودش بهش راهکار بدیم. خیلی کمی اتفاق بیفته و بیشتر هم به جای راهکار بهتر تجربیاتمون رو بگیم. مثلا بهش بگیم که خب احساس عصبانیت طبیعیه، طی روز من هم عصبانی میشم، ولی یاد گرفتم که سکوت کنم، یاد گرفتم که محیط رو ترک کنم، یاد گرفتم که برای چند دقیقه تنفس عمیق بکشم، مدیتیشن بکنم. یا اینکه گاهی وقتا ما توی هدفی وقتی بهش نمیرسیم یا طولانی میشه، این طبیعیه که ما ناامید بشیم و دوباره با این روش ها میتونیم احساس امید رو در خودمون زنده بکنیم. پس فضای دوستانه و گفتگو و گاهی وقتا از تجربیات خودمون برای بچه‌ها گفتن حتما معجزه میکنه توی رابطه. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید، بزرگترین کمکی که میتونید به من بکنید این هست که ویدیو رو لایک کنید. ممنون میشم اگه برام کامنت بذارید. موضوعهای مورد علاقتون رو برام بنویسید که در مورد اونها تولید محتوا داشته باشم و ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه رو حتما ببینید. من مطمئنم راهکارهایی که اونجا گفتم تو ارتباط صمیمی و دوستانه شما با نوجوانتون بسیار تأثیر داره.